همونطور که انتظار میرفت، اسرائیل در واکنش به حمله موشکی ایران عملیاتی رو علیه برخی از مراکز نظامی ایران انجام داد که در این ویدیو میخوایم ببینیم اسرائیل با چه جنگنده ها و چجوری با چه نقشه‌ای و برنامه ریزی این عملیات رو انجام داد و به جزئیات بیشتری از حمله اسرائیل بپردازیم. به گفته رسانه‌ها، اسرائیل با حدود 80 یا تعداد بیشتری جنگنده این عملیات رو علیه ایران انجام داد. اینها مسیرهای احتمالی هستند که نیروی هوایی اسرائیل ممکنه برای حمله استفاده کرده باشه. اگرچه این مسیرها ممکنه ساده به نظر برسند، اما شامل برنامه‌ریزی‌های پیچیده‌ای هستند، از جمله محاسبات برای سوختگیری هوایی، هماهنگی هواپیماهای تهاجمی برای عبور از اردن، سوریه و عراق. اونها همچنین تهدیدات احتمالی پدافند هوایی در سوریه و عراق رو خنثی کردند تا در صورت هدف قرار گرفتن بازگشتی امن داشته باشند. استراتژی اسرائیل حمله به ایران در 3 موج بود. موج اول، سایت‌های موشکی زمین و هوا، تأسیسات راداری و ستاد پدافند هوایی ایران در تهران، ایلام و خوزستان را مورد هدف قرار داد. موج دوم بر نابودی موشک‌های بالستیک متمرکز بود و در نهایت موج سوم صنایع تولید نظامی را هدف قرار داد. برای جلوگیری از پدافند هوایی ایران، اونها از موشک‌های راکس به معنی صخره‌ها استفاده کردند که به اونها اجازه میداد از موقعیت‌های نزدیکتر به اهداف دشمن حمله کنند بدون نیاز به نفوذ جت‌ها به حریم هوایی ایران. به طور شگفت‌آوری سامانه پدافند هوایی باور 373 ایران بهتر از انتظار عمل کرد. جنگنده‌هایی که در این عملیات حضور داشتند، همونطور که در ویدیوهای قبلی گفتم به انتظار می‌رفت، جنگنده‌های F-35، جت‌های پدافند هوایی F-16 و جت‌های حمله زمینی F-15 بودند که تقریباً 1600 کیلومتر پوشش دادند. برای نزدیکتر شدن این جنگنده‌ها به مرزهای ایران، از تانکرهای سوخت‌رسان هوایی بین پروازها استفاده شد. این اقدام در صورت نیاز به درگیری با جنگنده‌های ایران و همچنین هنگام بازگشت از مأموریت انجام شد. موشک‌های پدافند هوایی باور 373 و S-300 به طور شگفت‌آوری موفق به رهگیری پهپادها و بسیاری از موشک‌های اسرائیل شدند. موج اول عملیات اسرائیل در از کار انداختن سیستم‌های پدافند هوایی ایران متمرکز بود. تهران، ایلام و خوزستان مراکزی هستند که حملات اونها توسط ایران تایید شده که مورد اصابت قرار گرفته یا تا حدی آسیب دیدند. موج دوم قابلیت‌های موشکی ایران را هدف قرار میده با تمرکز بر خنثی‌سازی سیستم‌های موشکی بالستیکی و مافوق صوت. پهپادهای ارتش اسرائیل هم پایگاه نظامی محرمانه‌ای در نزدیکی تهران را مورد هدف قرار میدن که در نهایت یک پهپاد از پدافند هوایی ایران عبور کرده و به پایگاه اصابت کرد، در حالی که بقیه پهپادها سرنگون شدند. موج سوم و نهایی بر نابودی پادگان‌های نظامی کلیدی و تأسیسات تولیدی که برای تولید موشک‌های ایران و لوجستیک نظامی ضروری هستند متمرکزه. اسرائیل سعی داشت این پایگاه‌های موشکی مثل موشک‌های فتح 1 و فتح 2 را هدف قرار بده. اگر تا اینجای ویدیو همراه من بودید، یعنی به این ویدیو علاقه داشتید، پس ممنون میشم برای حمایت از ما دکمه لایک این ویدیو رو بزنید. ممکنه بپرسید جنگنده‌های ایران کجا هستند و چگونه در این حمله با اسرائیل مقایسه میشن. ایران حدود 64 فروند F4 فانتوم که در دوران رژیم شاه خریداری شدن در اختیار داره. F4 فانتوم هواپیمای تهاجمی اصلی ایرانه و به عنوان ستون فقرات نیروی هوایی ایران در نظر گرفته میشه. علاوه بر این، ایران حدود 40 فروند F14 تامکر در اختیار داره که همچنان توانایی ایجاد تهدید برای F35 رو داره. ایران همچنین حدود 30 فروند جنگنده میگ 29 رو از روسیه خریداری کرده که به طور جالبی برای مقابله با F16 طراحی شدن. ایران همچنین پدافند هوایی S-300 رو به ارزش 800 میلیون دلار در اختیار داره که قادر به رهگیری اهداف در بعد 120 کیلومتریه
اما هنگامی که در یک مسیر بالستیک پرتاب بشه میتونه به حدود 400 کیلومتر نیز برسه. ارتش اسرائیل دارای یک نیروی هوایی پیشرفته با صدها جنگنده چند منظوره از جمله F-15, F-16 و F-35 که از سوی ایالات متحده آمریکا به آن عرضه شده است. این جنگنده ها در رهگیری و سرنگونی پهپادهای ایرانی در ماه آوریل نقش داشتند. با این حال نیروی هوایی اسرائیل فاقد بمب‌افکن‌های دور برده، ولی ناوگان کوچیکی از بوئینگ های 707 داره که از اونها به عنوان تانکرهای سوخت‌رسانی استفاده میکنه که میتونن جنگنده های اون رو قادر به رسیدن به مرزهای ایران در پروازهای طولانی کنن. به گفته رسانه‌های خارجی، جنگنده های اسرائیلی حملات رو در دسته های 25 تا 30 تایی انجام دادن. بر این اساس تنها 10 جت حملات موشکی هماهنگ را انجام دادن و بقیه وظیفه پوشش و انحراف رو بر عهده داشتن. جنگنده‌های F-35 و F-16 میتونن از مسافت 100 تا 200 300 و حتی 500 کیلومتری موشک پرتاب کنند. بنابراین نکته مهم اینه که پدافند هوایی ایران از این جهت با جنگنده‌های اسرائیلی مقابله نکرد، چون اونها در اصل در حریم هوایی ایران حضور نداشتند. ارتش اردن روز شنبه اعلام کرد که اردن به هیچ هواپیمای نظامی طرف‌های درگیر در منطقه اجازه عبور از حریم هوایی خود را نداده. عربستان نیز اعلام کرد از حریم هوایی این کشور برای حمله به ایران استفاده نشده. به هر حال ارتش اسرائیل برای رسیدن به نزدیکی مرزهای ایران میبایست از آسمان اردن و عراق عبور کرده باشه. حریم هوایی یک کشور به منطقه هوایی بالای قلمرو خشکی و دریایی اون کشور گفته میشه، اما جو بیرونی اون رو شامل نمیشه. اگرچه هیچ ارتفاع ثابت جهانی وجود نداره که فضای هوایی رو از جو بیرونی جدا کنه، اما خط فرضی در حدود 100 کیلومتر بالاتر از سطح دریا عموما به عنوان مرز برای اهداف هوانوری و فضایی پذیرفته شده. در زیر این ارتفاع همه چیز بخشی از حریم هوایی مستقل یک کشور محسوب میشه. هواپیماهای تجاری معمولا بین 9 تا 12 کیلومتر پرواز میکنند، در حالی که جت‌های جنگنده نظامی میتونن در ارتفاعات بالاتر پرواز کنند. به عنوان مثال F-16 حداکثر ارتفاع عملیاتی در حدود 15 کیلومتر داره و F-35 میتونه تقریبا تا 18 کیلومتر ارتفاع و اوج بگیره. در نتیجه اگر هواپیماهای نظامی در این ارتفاعات بر فراز اردن پرواز کرده باشند، میتونه به عنوان نقض حریم هوایی اردن تلقی بشه. ارتش ایران اعلام کرد که موشک‌های شلیک شده به سمت ایران از نوع موشک‌های دوربرد هواپایه با سر جنگی بسیار سبک در حدود 1/5 کلاهک موشک‌های بالستیک ایرانی بوده که در پی عملکرد به موقع پدافند هوایی کشور خسارت محدود و کم اثری رو وارد و چند سامانه راداری آسیب دیده که تعدادی بلافاصله ترمیم و برخی نیز در حال ترمیم هستند. ممنونم که تا انتهای برنامه همراه من بودید. اگر براتون مفید بود ممنون میشم که با لایک و کامنت از ما حمایت کنید.